خوش اومدین به پیج من به اسم دوویت پرستو. امروز میخوایم با همدیگه بادمجون شکمپر درست کنیم که موادش رو هم اینجا گذاشتم. رب گوجه فرنگی، 2 عدد پیاز، 2 عدد سیر، جعفری، رب انار، گردو و 1 بسته هم گوشت چرخ کرده نیاز داریم. و همونطور که میبینید بادمجون ها رو هم به شکل زبرا در آوردم و پوستشون رو کندم. و حالا بادمجون ها رو از این قسمت 1 برش کوچیک میدم، خیلی عمقی هم نه. و روشون رو مقداری نمک میریزم و قشنگ ماساژ میدم و میذارم نیم ساعت بمونه. این کار هم باعث میشه که تلخی بادمجون گرفته بشه و هم جذب روغنش کمتر میشه. حالا گردوها رو آسیاب میکنم. پیازها رو هم داخل مخلوط میریزم و کاملا پورش میکنم. و سیر و پیاز هم به این حالت رسید دیگه کافیه. خب بعد از گذشت نیم ساعت که قشنگ بادمجونمون آب انداخت و میدونیم که دیگه تلخیش رفته، میشورمش و خشکش میکنم. بریم که بادمجونامون رو سرخ کنیم. حالا میریم سراغ این که مواد داخل بادمجون رو درست کنیم. اول پیاز و سیر رو به تابه اضافه میکنم. بعد از اینکه مقداری رنگ پیازمون عوض شد، حالا 1 دسته گوشت رو هم داخلش میریزم. حالا میریم سراغ اضافه کردن ادویه ها. مقداری فلفل سیاه، مقداری زردچوبه، مقداری هم نمک. حالا مواد گوشتیم رو کنار میذارم و 2 قاشق ربم رو تفت میدم. رب انار رو هم اضافه میکنم. حالا جعفری هم داخلش میریزم. و حالا این بغل هم گردو رو اضافه میکنم. اجازه میدم یه مقدار تفت بخوره. گردو مقداری تفت خورد. حالا با موادمون مخلوطش میکنم. خب حالا بادمجونا رو همطور که میبینید این گوشت داخل بادمجون رو میزنیم به کنار و دیگه میتونیم داخلش رو پر کنیم. حالا از موادم بر میدارم و میذارم داخلش. و یه نکته که باید بهتون بگم اینه که از هر سبزی میتونید استفاده کنید، مثل نعنا، مثل سبزی‌های محلی، چوچاق یا هر چیز دیگه‌ای میتونید استفاده کنید. و قشنگ با قاشق فشارش بدین که بره داخل. و این لبه ها رو بیاریم بیرون. همونطور که میبینید بادمجون ها رو چیدم داخل تابم و مقداری هم روشون فلفل و دارچین ریختم. حالا بریم که سسش رو درست کنیم. اول مقداری روغن به تابه اضافه میکنم و 1 قاشق رب رو تفت میدم. بعد از اینکه مقداری رب تفت خورد، حالا یه مقدار بهش آب اضافه میکنم.
1 عدد استاک مرغ یا گوشت. برای من گوشت داره، خیلی فرقی نمیکنه. فقط مراقب باشید چون اینا نمک دارن، دیگه نمک اضافه نکنید. این رو هم داخلش میریزم و بعد هم مقداری فلفل دلمه‌ای داخلش میندازم. چون رب اناری که من داخل مواد گوشتیم استفاده کردم خیلی ترش بود، به خاطر همین مقداری عسل هم به سس اضافه میکنم. و سس رو میریزیم روی مواد. چند عدد هم گوجه گیلاسی بهش اضافه میکنم. درش رو میذارم تا پخت تکمیل بشه. زیرش خیلی زیاد نباشه، خیلی هم کم نباشه و اجازه بدید که پخت کامل بشه. خب دوستای گلم، بعد از گذشت نیم ساعت تا 40 دقیقه همونطور که میبینید دیگه غذای ما آماده است. حالا مقداری روش پیاز داغ هم میریزم. امیدوارم که این غذا رو دوست داشته باشین، درست کنید، نظراتتون رو برام بنویسید و یادتون نره که سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید. دوستتون دارم.